دوشنبه 26 اپریل ششمین مسابقه بین‌المللی گوشتنگیری برای دریافت جام رئیس شهر دوشنبه چوربینی بزرگی نوبتی سطح بین‌المللی که تاجیکستان در سطح بلند دایر کرد. ولی رفت آمادگی ها به آن تلاش‌های بزرگی را در میان گذاشته بود. در حالی که هفته قبل از برگزاری مسابقه آخرین کارهای آمادگی در قصر تنیس شهر دوشنبه انجام داده می شدند، در قسمت دیگری پایتخت علاقه کنفرانسی قبل از مسابقه بین المللی با اشتراک نمایندگان کشورهای اشتراکچی جریان داشته بود. مشورت‌های آموزشی، قاعده‌های اساسی ورزش سنتی با جهانیان محض در چنین جماعت‌های رسمی گذرانیده می شود. Мне понравилось правило. Я сам по себе дзюдоист. То есть первоначальный мой вид спорта это дзюдо. И в дальнейшем я начал следить за гуштангири. Я начал углубляться вообще в эту тему национальных видов борьбы. И меня это просто так немножечко вдохновило и дало новые возможности. Потому что такой атмосферы на стадионах, как во время соревнований по гуштангири и да потому же даже курашу я не видел, наверное, нигде. ششمین مسابقه بین‌المللی گوشتنگیری برای دریافت جام رئیس شهر دوشنبه این سال در قصر تنیس شهر دوشنبه دایر می شود و با اشتراک بیش از 200 ورزشگر از 25 کشور دنیا رقابت‌ها از صبح همین روز آغاز می‌شوند. ما در دوام روز از بهترین رویدادهای این مسابقه پیگیر خواهیم شد. هیئت مکمل تکنیکی تلویزیونی ورزش نیز بهره انعکاس با صفت این چاره‌بینی بزرگ در سطح بلند از آغاز صبح بر وقت روز 26 اپریل علاقه در مکان برگزاری مسابقه مشغول کار بود. در حالی که رقابت‌ها در میدان گوشتنگیری علاقه آغاز یافته بودند، شماره مخلصان شتابان به سمت منبرهای نشست قصر تنیس پایان نمی‌یافت. مخلصان محلی گوشتن ملی از خرد تا بزرگ چون هر وقته به رفت رقابت‌های میدانی زیب و زینت دیگر بخشیدند. امروز ما از صبح صادق آمده تمام گوشتنگیرای خود همین کشور عزیز ما تاجیکستان را مخلصی می نماییم. من در این مسابقه گوشتنگیری مولا رجب خلیفه را مخلصی میکنم و از او مدال طلا را انتظارم. من هیئت بخوات گوشتنگیری جهانی در اینجا اشتراک داشتند. این فخر هر یک ما و ملت ماست که در مملکت ما چنین مسابقه سطح جهانی گذاشته شده است. آفرین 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 پهلوانان فتح و ظفر بیارین برای تاجیکستان. تاجیکستان با پیش با پیش با پیش. علاقه باری ششم است که در پایتخت کشور مسابقه بین‌المللی گوشتنگیری برای دریافت جام رئیس شهر دوشنبه دایر گردید و این نوبت مبلغ عمومی جایزه‌ای آن نیز بیشتر شده بود. زیاده از 25 دولت جهان در این مسابقه شرکت ورزیده استادند. مسابقه از روی 5 وزن برگزار گشته است. 4 وزن میانی مردان، 1 وزن میانی بانوان. نگفتن از جانب مقامات اجرایی کننده شهر دوشنبه $110,000 برای غالبان و جایزه‌داران این مسابقه جدا کرده شده است که با غالبی جای اول $10,000 و جای دوم $5,000 و دو جای سوم $2,500 تقدیم کرده است. بعضی همین با غالبان دستوی مکافات‌های پولی تقدیم کرده می شود. سطح برگزاری مسابقه بین‌المللی با جلب ورزشگران خارج از 4 قطعه عالم در مسیر چندین سالیان اخیر البته که جهانیان را وادار می‌کند تا به جانب گوشتن ملی توجه ها را باز هم بیشتر کنند. محض به همین خاطر مسئولین برگزاری این چهاربینی متحشم ورزشی قهرمان بازی‌های المپی ریو 2016 هایدی جودا حسن خول میرزایف را چون مهمان فخری دعوت کرده بودند. Атмосфера очень мощная, очень приятная, на самом деле. Первый раз вот увидел вот это все вживую. Конечно, для меня очень как бы впервые видеть вот такую борьбу, вот такую поддержку.
очень интересно, очень наблюдательно на самом деле. И плюс, как мне рассказали, тут вообще в целом, как поддерживает вот этот национальный спорт гуштенге, да, получается, гуштенге. Это очень радует, это хорошо для молодежи, для спортсменов. И, конечно же, вот мы сейчас наслаждаемся, смотрим, наблюдаем. Очень приятная обстановка. خوشنودی و احساسی گرم را در وجود مهمانان خارج و داخل و مخلصان محض برآمد عالی ورزشکاران میدانی به میان می آورد. به طور مخصوص باید اشاره کرد که برآمد ورزشکاران محلی در وزن سبک الکی از فرصت‌های نخست همگان را به وجه آورده بود. این موفقیت کلی تمام مربیان و ورزشگران جمهوری ما هستند. البته ما در آینده امیدوار هستیم، یعنی که دعاگو هستیم که ورزشگران ما سزاوار جای اول شوند، پرچم جمهوری بلند بردارند و سزاوار مدال طلای این مسابقه بین‌المللی شوند. ورزشگران تاجیک در این مسابقه بین المللی بهر پیروزی در کل وزنها از چهره‌های اساسی دانسته شده. چی طور سرآغاز رقابت‌ها در نیمه اول روز مشاهده کردیم، در دو وزن اول مسابقه محض پهلوانان محلی نتیجه‌های بهتری نشان دادند. من راستی گپ خود ناحیه ونج خواستم برای شنیدم که جامی رئیس شهر گذارنده می شود. از خود ناحیه ونج خواستم به همین مسابقه آمدم. این یک خرسندی است. این یک از 25 دولتی که در همینجا امروز اشتراک میکنند، این یک چی بگم، یک برادری است، این یک دوستی است. برای ورزشیان این به گفته اروسا که گرانیسه نیست، سرحد نیست. هرچند که پهلوانان معروف کشور در راه رسیدن به مقام‌های افتخاری قدم به قدم کامیابی‌های نظررس نشان می‌دادند، برای برخی از ورزشگران خارجی این مسابقه چون قدم‌های نخستین در گشتین ملی بوده، تجربه‌های گرفته‌شان می‌تواند در آینده برایشان کمک رسان باشد. خیلی خوشنودم که اینجا اشتراک دارم. اصلا میخواهم تجربه کسب کنم، ولی پیروزی نسبت یگان حریف برایم عالی خواهد بود. اشتراک در چنین مسابقه بین المللی با شکوه سرآغاز برای ورزشگران ما تجربه به میان میآورد. ولی در رفت مبارزه های میدانی نیز ما تلاش میکنیم تا نتیجه های خوبتری را به دست آوریم. این دومین اشتراک من در مسابقه بین المللی گوشتنگیری در دوشنبه است و خیلی خرسندم که در احاطه چنین محیط فرح بخش برآمد میکنم. فکر دارم این نوبت هم برایم مشکل خواهد بود، ولی احساس میکنم که این نوبت قوی تر شدم. در مسابقه آخرین مدال نگرفتم، ولی این مورد تلاش میکنم که موفق شوم. در وزن 95 کیلوگرم برآمد میکنم و از کشور اردن هستم. چی طور اشاره شد، در مرحله مقدماتی مسابقه مخلصان شاهد کامیابی ورزشگران میزبان و نمایندگان ازبکستان و ایران گردیده، در این برابر ورزشگران روسیه نیز از پیشتازی‌های خویش نشان می‌دادند. ما در همه وزن‌ها از ورزشگران خود باوری کامل داریم، برای آنکه خیلی که شما دیده ایستادید در تالار چقدر مخلصان ما را دستگیری میکنند. اولا دستگیری مخلصا، بعدا این گشتین ملی ما است که ما باید همه خارجی ها رو مغلوب کنیم و پرچم دولت عزیزمون رو بلند برداریم. Ну, мы уже здесь не первый раз участвуем. На этот турнир уже, наверное, второй год, да, мы ездим, и довольно-таки хорошие результаты наши спортсмены показывают. К этому турниру мы готовились где-то более полгода. И на этот турнир было принято решение привести таких именитых спортсменов, которые уже зарекомендовали себя на мировом уровне, и более перспективных, которые на чемпионате России в призах находятся, либо же в перспективе будут, как рассматриваются будущие чемпионы России. گوشتنگی یک سال دو سال سه سال امسال با یک دو سه سال آینده
تا مردم تا اون نفرایی که گوشتینی دیگر نمود گوشتینگان میگیرن تا با گوشتینگ ما سخت اونس میگیرن که از این امکانیت باید بچهای ما استفاده برن، چون که در اینجا یک طرف قپیدن از میابان قپیدن که دیگر گوشتینگان ممنوع است، در این گوشتینگ آزاد است. بعد یک خوبی گوشتینگ ما از چه بار از فرق از گوشتینگ کرش که این هم زاده گوشتینگری ما است و خود در زمین با دوام میتیان گوشتینگ جدا را همین خیلی دوام میتیان، لیکن گوشتینگ ما خوبیش همین است که پرتافت اساسی در آسمان در زمین کجایی که به دست میرسد همون حساب می‌یابد. ورزشگران تاجیک واقعا هم در این مسابقه بین المللی گوشتینگیری مهارت والای خویش را نشان داده رقابت‌های مرحله مقدماتی را با سری بلند جنبست نمودند. تا رسیدن فرصت‌ها به مراسم کشاده‌شوی مسابقه امیدهای مخلصان الکی در راه جایزه‌گیری تاجیکان باز هم بیشتر گردید. مراسم رسمی کشاده‌شوی مسابقه بین المللی گوشتینگیری برای دریافت ششمین جام رئیسی شهر دوشنبه چون ترتیب با سخن‌های افتتاحی رهبریت حکومت شهر دوشنبه و کمیته کار با جوانان و ورزشی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان آغاز گردیده، در ادامه مخلصان و هواداران گوشتین ملی شاهد یک نمایشنامه تئاتری کنانیده شده گردیدند. بعد انجام مراسم کشاده‌شوی مسابقه رقابت‌های میدانی میان ورزشگران ادامه یافتند. وقت رقابت‌ها زیر 5 وزن مسابقه همچنین بانوان ورزشکار نیز زیر وزن تا 70 کیلوگرم برآمد می‌کردند که رفت رقابت میان آنها نیز مخلصان را به وجد آورده بود. دو ماه اخیر در دایره تمرین‌های جودو آمادگی داشتم. اصلا جودو را تمرین میکنم و این نخستین مسابقه گوشتینگیری برایم میباشد. بار اول به کشور شما میآیم و منظره‌های شهر دوشنبه برایم پسند آمد. در مسابقه های گوشتینگیری اینجا پیشتر هم اشتراک کرده بودم و با رقابت های میدانی شناس هستم. سطح برگزاری مسابقه اینجا در تاجیکستان عالی است و همچنین باید قید نمود که دوشنبه یک شهر زیباست. خوشنودم که دیگر باره در این مسابقه شرکت می‌ورزم. Мы пришли хорошие ребята, сильные, все мастера спорта по дзюдо, гуштингири. Надеюсь, хорошо будем выступать, на медаль будем бороться. وقت هنرآزمایی میان بانوان در وزن تا 70 کیلوگرم از میان ورزشگران تاجیک گرچنده که شاهد قلندر و از زمره چهره‌های موفق ترین بود، ولی عنوان قهرمانی این وزن را چون در مسابقه های پیشین باز هم نماینده فدراسیون روسیه الیانا پراکاپنکو مال خود کرد. او در راه رسیدن به جایزه توانست که فضیلت گلبایوه و اژر ایسایوه را مغلوب نموده وابسته به جراحت گرفتن ورزشگر مغول پیش از رقابت فینالی از قهرمانی خویش استقبال گرفت. پهلوان بانوی تاجیک شاهد قلندروه و نماینده قرقیزستان اژر ایسایوه به گرفتن 2 زینه سیم وزن تا 70 کیلو مشرف شدند. بازگشت پهلوان شناخته کشور کامرانشاه استوپریان و گوشتین ملی از رویدادهای مهمترین ششمین جام رئیسی شهر دوشنبه بود. مخلصان کامرانشاه البته که به صبرانه انتظاری برآمدن این پهلوان به میدان بودند و او هم نوبست از مشکلی ها توانست در نخستین رقابت خویش ضد سید عبدول از افغانستان مظفریت به دست آورد. چگونه میگویند میدان از دلیر است، کسی که خوب تمرین کرده است غالب میآید. بگذار میدان نشان دهد. و وقتی که چنین امکانیت فراهم آمد که هم وزن درست است هم امکانیت
یک اقدامی که حکومت جمهوری تاجیکستان، کمیته ورزش، فدراسیون گوشتنگیری توانستند که اینا به سطح جهانی برارن. پس چرا ما از این چیز استفاده نکنیم؟ پایزنی از جانب پهلوانی ما هرچند حریف را نزدیک میکند، به وقت نگاه میکند. 5 4 3 2 1 اما نه. ولی متاسفانه برای مخلصان این پهلوان نامور مهن او الکی در دور دیوم رقابت‌ها ضد نماینده کشور ازبکستان جانیبک قزاقوف دچار ناکامی گردید. شاید مشق تمرین خوب تا امروز نکرده بود و با گوشتین ملی برگشت و گوشتین ملی گوشتین میگیرد و در آینده میتواند که او از حساب تجربه بوی غنی که در سالهای گذشته در مسابقه‌های سطح بین المللی بسیار برآمد کرده است و تجربه بلندی ورزشی دارد، او میتواند در این وزن یکی از ورزشکاران خوبی دسته منتخب جمهوری تاجیکستان شود. از رویدادهای جالبترین این مسابقه بین المللی برای مخلصان وطنی البته که فینال های تاجیکی بودند. نخست در دایره فینال وزن تا 65 کیلو سهراب بوقی و مولا رجب خلیفه‌اف به هم آمدند. در این رقابت نهایت مشکل برای هر دو جانب ها مولا رجب اصلا به خود مانند نبود و پهلوان با استعداد از عائله باقیف ها البته که از این حالت به خوبی استفاده کرد. او با استفاده از پرتافت عالی در پایان رقابت توانست که اولین عنوان قهرمانی ششمین جام رئیس شهر دوشنبه را به دست آورد. دو زینه سوم این وزن نصیب پهلوانان دیگر تاجیک سرور عبدالشکورов و مسلم بک کریمov گردید. البته با قهرمان جهانی آسان است آزمایی کردن. خیلی شاهد آن گشتید که من غالب آمدم. عنوان قهرمانی دیگر این مسابقه را نماینده وزن تا 78 کیلو از تاجیکستان محمد شریف نجمیدینov به دست آورد. او در فرصت‌های اخیری رقابت سرسخت فینالی ضد نماینده ازبکستان امید احسانov اخیراً توانست کامیاب شود. ابوبکر باقی و احرار زیاداللهیف در این وزن دو زینه سوم را به هیچ کس ندادند. چون که شما دیده در این مسابقه بین المللی من با 4 حریف خود آزمایی نمودم و یکمین حریف من از دولت افغانستان بود. من اون را به طریق حلال غالب نمودم و دومین حریف من این از دولت مولداویا بود. اون را هم به طریق حلال غالب نمودم و آخری نهایی من با دولت قرقیزستان بود. نیمه نهایی با دولت قرقیزستان بود. اون را توانستم با پرتافت حلال و چگونه بازم شما شاهد شدید که با یکی از ورزشکاران بهترین ازبکستان که با چندین ورزشکار تاجیک پیروز آمد. رقابت فینالی وزن تا 95 کیلو در مسابقه بین المللی شهر دوشنبه فینالی یگانه این مسابقه گردید که بدون ورزشکاران میزبان صورت گرفت. در دایره این رقابت فینالی نماینده فدراسیون روسیه حسین خولمیرزویف و پهلوان ازبکستانی جانیبک قزاقوف به هم آمدند. در این رقابت البته که ورزشگری همسایه کشور زور برآمد. صادق هدایت از ایران و بیکا گویناشویلی گرجی دو زینه سوم افتخاری این وزن را اشغال نمودند. با تشکیل کنندگان مسابقه و رهبریت کشور شما سپاسگزاری خود را بیان می کنم. من امروز در وزن تا 95 کیلوگرم هنرنمایی کردم. مسابقه بسیار زیبا گذشت. بار دیگر به همتان سپاس می گویم. بعد انجام مراسم جایزه سپاری به غالبان وزن تا 95 کیلو و مهمان فخری ششمین جام رئیس شهر دوشنبه حسن خولمیرزویف از جانب رهبریت فدراسیون گوشتنگیری تاجیکستان مبلغ پولی در حجم $5000 آمریکایی سپریده شد. محض اشتراک پهلوانان صاحب نام گرجی در این مسابقه توجه قسمت بیشتری مخلصان را جلب نموده بود. ولی چطور مشاهده کردیم وقتی رقابت‌ها در وزن جمعی 95 کیلو گیلا زعلاشویلی از شیرعلی جورایف دچار شکست گردیده از ادامه رقابت‌ها بی‌نصیب ماند. نماینده دیگری گرجستان بیکا گویناشویلی باشد توانست که زینه سوم وزن تا 95 کیلو را اشغال نماید.
هرچند که در مسابقه بین‌المللی گشتینگیری سالهای پیشین نیز نمایندگان کشورهای افریقایی مثل جمهوری مثل عرب شرکت می‌کردند، ولی در ششمین جام رئیسی شهر دوشنبه همگان شاهدی برآمد ورزشکاران کامرونی گردیدند. کاسیمو فوندیکو یکی از آن دو ورزشکاران کامرونی بود که بهر شرکت در این مسابقه فراخوروی بیش از 10,000 کیلومتر را طی کرده است. از اشتراک در مسابقه بین المللی عاید گشتنگیری البته که شدیم. بهر برآمد نظررس آمادگی های خوب دیده ایم، زیرا الکی آگاه هستیم که این نمود ورزش در کشور شما رشد خاصه دارد و رقابت ها در میدان سخت خواهند بود. ولی ما تلاش میکنیم که نتیجه های بهترین نشان دهیم. ولی متاسفانه برای این ورزشگر افریقایی طبق نتیجه قرعه کشی مسابقه او در دایره اولین رقابت میدانی خویش ضد پهلوان معروف کشور و اولین قهرمان جهان عاید گشتینگیری شکر محمد میرمحمدوف به میدان آمد و البته که در یک فرصت کوتاه دچار شکست گردید. پهلوان ناماشنای کشور شکر محمد میرمحمدوف در راه رسیدن به فینال مسابقه توانست که ضد محمد رضا وحدانی از ایران و شریف جان نظریف از تاجیکستان زور برآید. در فینال سنگین وزن‌ها باشد، شکر محمد میرمحمدوف با وجود مشکلی های میدانی ضد شیرعلی جورای ازبکستانی کامیابی به دست آورد. خلاص میتوان گفت که ورزشکاران تاجیک در این مسابقه با وجود گرفتن 3 زینه قهرمانی از 5 وزن همچنین از روی نتیجه های دستاوی زینه های اول را اشغال نموده از قدرت و توان خویش در ورزش سطحی بین المللی صدا بلند نمودند.